میخوایم تو این ویدیو 8 تا مجسمه ببینیم. مجسمه سازی واقعا هنر خاصیه. ما یه خورده شروع کردیم نقاشی دیدن با هم دیگه. مجسمه یه فرق بزرگی با نقاشی داره. نقاشی روی یه چیزی باید باشه دیگه. باید روی یه بومی بشینه، روی دیواری، روی چوبی، روی یه جایی باید نقاشی بشه. اون سطح اگه خراب بشه نقاشی هم از بین رفته دیگه. همه چیز روی اون سطح. مجسمه ولی روی چیزی نیست، خودش سطح، خودش جسمه. سنگ باشه، برنز باشه، مرمر باشه، ایستاده باشه، نشسته باشه، دوامش با خودشه. شاید واسه همین از هنرهای دیگه دوام بیشتری داشته. یه سری مجسمه‌های تاریخ هستن، حالا می‌بینیم چند قرن بعد از اینکه ساخته شدن از زیر زمین اینا رو مثلا حفاری کردن، در آوردن بیرون و واقعا یه جوری مثل کپسول زمان عمل میکنن دیگه. میتونی مجسمه ها رو نگاه کنی و بفهمی که مثلا یه هنرمندی 100 سال پیش، 200 سال پیش، 500 سال پیش، 1000 سال پیش، 2000 سال پیش چی میدیده، آدم رو چی میدیده. وقتی میخواسته آدم تصور کنه، آدمیزاد رو، انسان رو چی میدیده. اصلا اون مجسمه‌ای که درست کرده یه جور تصویر، یه جور آدمی، یه چیزی رو تراشیده، یه چیزی رو خلق کرده. اصلا برای همین در اسلام میگن حرام خیلیا، چون میگن داری پا تو کفش خدا میکنی دیگه، داری خلق میکنی یه چیزی. حالا با اون داستانش کار نداریم. امروز میخوایم با هم 8 تا دونه مجسمه ببینیم. مجسمه هایی که یه چیزایی توشون مشترکه، یعنی همه دارن آدمیزاد رو، یه تصویری از آدم رو ثبت میکنن. اونی که چند هزار سال پیش مجسمه پیکره زن غار مثلا بغلی رو تراشید در عصر پارین سنگی، با اونی که امروز داره یک مجسمه شکل میده، یا حتی اونی که مثلا امروز داره سلفی میگیره یا عکس میگیره از یه آدمی، در واقع هر دو یه کار دارن میکنن دیگه. دارن یه تصویری از انسان میسازن. یکی داره رو سنگ میتراشه، یکی داره مثلا انگشتشو میزنه، یکی با تیزی استخوان درست کرده، یکی خیلی راحت تر از اینا، ولی هر دو دارن یه حالتی از آدم رو ثبت میکنن. چیزی هم که ثبت میکنن خیلی وقتا فقط قشنگی نیست، فقط زیبایی نیست. مجسمه‌های قدیمی رو میبینی هویت توش هست، ممکنه باورهاشون، تصویرشون از این که ایدئال انسان چطوری باید باشه، نقش اجتماعی که برای آدم میبینن، ممکنه این چیزها رو واقعا بشه توش پیدا کرد. ممکنه حد نه که مثلا همه اون موقع اینطوری نگاه میکردن، ولی اصلا یه تعریف مجسمه میتونه این باشه که داره یه گزارش تصویری مهمی به ما میده از یه دوره‌ای از تاریخ انسان. میگه که این آدمه، این هنرمنده اون موقع آدمو چطوری میدید. و اینو مثلا فقط با شکل مجسمه هم نمیگه، شکل اون داستانی که آرتیست انتخاب کرده درباره فلان مجسمه تعریف کنه اونم مهمه. همونطوری که تو نقاشی‌ها دیدیم یه داستانو میشه چقدر متفاوت تعریف کرد، مجسمه ها رو هم میبینیم نگاه به آدم توش متفاوت شده. ما از این منظر داریم تو این ویدیو نگاه می‌کنیم. اومدیم این چند هزار سال گذشته رو 3 تا پرده کردیم. پرده‌هاش دقیقاً دوره‌های زمانی نیستن، ولی 3 تا نگاه متفاوت به انسان رو درآوردیم. بعد گفتیم تو هر پرده، مثلا گفتیم تو این پرده نگاه اینطوری، تو اون پرده نگاه اینطوریه. بعد از هر کدوم چند تا مجسمه جالب و شاخص به نظر خودمون انتخاب کردیم، درباره اونها حرف بزنیم. از زمانی که مجسمه مثلا بدنهای بی‌نقص سنگی بوده، این شکلی بوده، نماینده یه چیزی بوده بالاتر از انسان خداگونه و ایدئال و اینا بوده، تا دوره رنسانس که مجسمه ها عوض میشه، کارکردش عوض میشه، نگاه هم بهش عوض میشه. بدنهای قهرمانی، انسان قهرمان، انسانی که میتونه یه کارایی بکنه، اراده داره، تصمیم میتونه بگیره. و تا باز جلوتر میخوایم نگاه‌های خیلی معاصر و قرن 20 و اینا رو هم ببینیم، از انسان خداگونه تا انسان چاره‌ساز یا مثلا انسان زرنگ و آخرش هم انسان خسته. مثلا با این یادآوری که اینا حرفای تخصصی نیست، ما هم متخصص نیستیم، ما تماشاگران بستانیم. اینا هم واقعا گل‌های بستانی که چیدیم آوردیم، حرفای خودمون رو داریم می‌ذاریم، حرفای کسی که دوست داره یه خورده بهتر مجسمه ببینه، رفته چند تا چیز درباره چند تا مجسمه جمع کرده، حالا میخواد واسه دوستاش که شما باشید تعریف کنه که اونا هم اگه دوست داشتن یکم مجسمه ببینن یا مجسمه‌ای رو که می‌بینن بهتر ببینن. بریم سراغ پرده اول، انسان خداگونه. کم و بیش تو این ویدیو به ترتیب ساخته شدن میایم جلو، ولی نه دقیقاً. بیشتر نگاهمون از روی روحیه و نگاه مجسمه سازه.
بر همینم اول می‌خوایم کارا رو ببینیم که قدیمی‌تر هستن، ولی نه به خاطر اینکه قدیمی‌ترن، به خاطر این می‌خوایم ببینیمشون که اینا توشون بدن انسان انگار اون که سوژه است یه ارزشی، یه پیامی بالاتر از خودش، بیرون از خودش رو داره حمل میکنه. مجسمه یه آدمه ولی انگار داره یه چیز والاتری، یه کمالی رو مثلا نشون میده. چه وقتی داره در کارهای یونانی بدنهای نمونه رو نشون میده، خیلی ورزشکاری و عضلانی و فیت و اینا متناسب و اینا، چه وقتی که اصلا مال اون دوره نیست، مال سده‌های میانه است و داره روایت‌های دینی و مسیحی و اینا رو نشون میده. اونجا هم باز دوباره کمال و والایی شخصیت هاست. حالا دیگه تو هیکلشون نیست، مثلا از آسمون داره میگیره، ویژگی‌های اینطوری داره براشون نشون میده، ولی دید همینه. اولین نمونه هم که ازش داریم ونوسه، ونوس میلو. مجسمه تو لوور الان وسط یه سالن بزرگ سفیدی. این مجسمه زیبا حدود 150 قبل از میلاد هم ساخته شده، مال دوران هلنیستیه. دوران هلنیستی دوران یونانی معابی، دوران بین اسکندر و مسیحه، بین اسکندر و سال 1 میلادی، بین اسکندر و جولیوس سزار فکر کنیم. اولش که میبینیم مجسمه رو چی به چشممون میاد؟ اول چی به چشممون میاد؟ دستاش کو و اصلا همین دستای گم شدهش هم هست که باعث میشه که اینقدر معروف بشه و مرموز بشه، چون دستاش نیست. درباره ژست دستاش کلی تخیل میکنن، هر یکی میگه اینطوری بوده، یکی میگه اونطوری بوده، ولی خب سرنخ هست توی مجسمه. یعنی همینو که نگاه کنی زیر سینه راستش جای سوراخ فلزی هست که نشون میده این دسته رو جدا تراشیده بودن، بعد با یه پینی میخی بهش وصل کردن. پایین تنش هم به نظر میرسه باز جدا بوده. دستش چی بوده؟ بعضیا میگن سیب بوده مثلا، چون میگن که آفرودیت همون الهه‌ایه که سیب طلایی زیبایی رو گرفت، ولی چون دستاش نیستن واقعا هر کسی یه داستانی میگه براش. درباره ایستادنش هم حرف میزنن، نکته میگن که این که اینطوری وایساده، یه خورده کج وایساده و اینا، این نشون میده که تعریف زیبایی داشته عوض میشده. وزنش رو یه پاس، اون یکی پای خورده رهاست، بدن یه انحنای اس شکلی داره، کنتراپوستو میگن به این حالت. انگار این یه انقلابی، انگار تا یه زمانی مجسمه ها مثل سرباز خبردار وای میستادن توش. اینجا اون خشکیه بین رفته، یک تعادلی که طبیعی، نمایش تناسب، هماهنگی به زبان بصری یونانی و نشون دهنده یه تغییر دوره‌ای از مجسمه های دوره کلاسیک مثل این نیزه‌دار پولیکلایتوس که بدن رو مثلا مثل فرمول ریاضی می ساختن، کامل متقارن، احساس هم خیلی توش نمیبینی، تا اینی که هنوز داره تصویر انسان ایدئال میده. ونوس تو پرده اول داره تصویر انسان ایدئال میده، ولی یه نفس زندگی انگار توش دمیده شده. ما هم بهش میگیم ونوس. اول مطمئن نبودن که این حتما ونوسه، نه که دستم نداشت، نمیتونستن بگن این مثلا دستش اینطوری بوده پس فلانه. منتها با این حالت راه رفتنه و اون بالاتنه لختش و اینا گفتن این بیشتر بهش میاد که الهه زیبایی باشه، واقعا افرودیت باشه. اسم یونانیش افرودیت فکر کنم تو فارسی میگن، اسم رومیش هم ونوس. از مرمر خالص هم بدن رو تراشیده، نمونه زن واقعی هم نیست دیگه، نسخه نمادینی از زیبایی ایدئال که از این نقص‌های انسانی نداره. واسه همین میگم کارهای این دوره انسان خداگونه رو دارن میسازن، قرار نیست آدم واقعی نشون بدن، یک تصویری زنده از کمال میخوان نشون بدن. و گفتیم مال دوره هلنیستی، دوره یونانی معابی، بین اسکندر و جولیوس سزار. بین اسکندر رو دقیق‌تر بگیم، بین اسکندر و فتح مصر به دست روم، این دوره رو میگن هلنیستی. دوره‌ای که یونان دیگه اون قدرت متمرکز رو نداره و هنرش هم از اون حالت خشک کلاسیک داره فاصله میگیره، میره به سمت نشون دادن احساسات بیشتر، حرکتای بیشتر و تفاوتش توی مجسمه ها هم مشخص شده. مجسمه ساز انگار نمیگه مثلا فقط بیا ببین این چقدر کامله، چقدر ابعادش دقیقه، چقدر متقارن، چه هیکلش میزونه، نظم و وقار و اینا رو مثلا ببین پرستش کن یا مثلا احترام بذار. میگه که آرامش رو ببین، تعادل رو ببین، سکون و وقار خدایان و قهرمانان رو ببین چه ایدئالن. داره اون سمتی میره و یه خود احساسات توش هست، پیچش و تنش و این لحظه هایی که آدم های معمولی دارند رو هم میشه دید توی هنر
داره میگه که ببین همه اون خوبیای قبلی رو داره، کامل، قشنگ، فلان، زنده هم هست، حرکت هم داره میکنه، این حرکت آدمی داره میکنه. و مخاطبم الان عوض شده دیگه، مخاطبم دیگه اینطوری نیست که فقط تو معبد بره مجسمه رو ببینه. الان آدمای دیگه هم، شاهان و ثروتمندا و اینا هم دارن سفارش میدن و اینا هم یه چیزی میخوان که تکونشون بده و این ونوس تکون میده. این پارچه دور کمرش، این چینایی که داده، بعد مثلا این چینا سمت راستش دقیق تر از سمت چپه، چون حساب کرده بوده که اینو میخوان اینطوری کجای مثلا معبد بذارن، مردم از کدوم زاویه میخوان نگاش کنن، به زاویه دیده فکر کرده بوده. بعد جالب هم هست اینو خیلی دیر پیداش میکنن. چند سال قبل از اینکه پیداش بشه فرانسوی‌ها مجبور شده بودن بعد از اینکه ناپلئون شکست خورد ونوس مدیچی رو بدن به ایتالیا، در واقع برگردونن به ایتالیا. ونوس نداشتن. بعد ضربه حیثیتی خورد به موزه لوور. بعد این ونوس بی دست پیدا شد یک جایی در یونان، البته ببخشید ترکیه نه، در یونان پیدا شد. بعد اسمش هم از همونجا میاد. سفیر فرانسه در یونان درجا اینو خرید و فرستاد برای شاه فرانسه و اونم دادش به لوور که جای خالی اون ونوس مدیچی پر بشه، جای خالی نماد تمدن کلاسیک در ویترین پایتخت پادشاهی فرانسه خیلی زود با این ونوس جدید پر شد. این یه نمونه از مجسمه‌های این دوره انسان خداگونه بود. یه دونه دیگه هم ببینیم، پیروزی بالدار، مجسمه بالدار پیروزی ساموتریس فکر کنم. اینم باز مال از همون دوره هلنیستیه. یک زن بالداری الهه پیروزی یونان، نیک یا نایک یا همین نایکی، این برند نایکی هم از اینجا گرفته. تقریبا همزمان با ونوس میلو ساخته شده. اینم باز ناقصه، نه سر داره نه بازو، ولی حرکت داره مثل ترازو، سینش جلو، تنه یه کمی متمایل و یه جوری هم از انگار رو کشتی واسطاده. بدنش یه خمیدگی داره. به بالا هم نگاه کنیم، به پارچه رو بدنش نگاه کنیم، بالا بازه، با جزئیات خیلی زیاد تراش خورده. چین لباسش هم یه جوری تراشیده که شما قشنگ احساس میکنی باد داره میپیچه روی این پارچه، بدنش خیسه، اینا رو حس میکنی، شتاب و حرکت رو حس میکنی، رطوبت دریا رو حس میکنی، همه رو تراشیده روی این بدن و پارچه و بالا انگار. واقعا هم کنار دریا نصب بوده، دقیقاً یه جایی که کشتی‌ها می اومدن. شما فکر کن از راه دور داری پارو میزنی میای، نور خورشید هم مثلا خورده توش، بادم واقعاً داره میاد، بعد این مجسمه وایساده جلوی باد و موج و آفتاب و اینا. خیلی حتما چیز قشنگی بوده. این 2100 سال 2200 سال پیش در یکی از جزایر یونان نصب بوده، اصلا برای بزرگداشت پیروزی‌های دریایی ساخته بودنش. الهه پیروزی یونانیا بوده، از نمونه‌های معروف یونان هلنیستیه. ولی بازم می‌بینی بدن یک نمونه ایدئال از نظر قدرت و از نظر فرم و بالاش و نماینده و نماد یک نیروی بزرگتر. یه آدم عادی نیست، این یک نیروی آسمانیه. یک مجسمه یه همچین حسی داره القا میکنه و این هم یونانی‌ها دنبالش هستن که برش گردن. این هم لوور، یونانی‌ها یه کمپینی دارن، دولت یونان داره که اینو میخوان برش گردونن. پایش هم گفتم دیگه، اصلا شبیه سینه کشتی تراشیدنش، یعنی کل ترکیب بنده اینه که الهه پیروزی فرود اومده مثلا رو عرشه. خیلی واقعا خیلی تصویر قشنگی. یک مجسمه دیگه هم ببینیم، این مال دوره هلنیستی نیست ولی حالش حال همیناست. این اصلا مال سده‌های میانه است، مال نزدیک 1500. میکلانژ هم ساختتش. پیتا، ترحم، 1948 دوره رنسانس. توی کلیسای سن پیتر هم هست پشت دیوار شیشه‌ای. 1700 سال بعد از اونها ساخته شده. 1700 سال تقریبا بعد از اونها ساخته شده، ولی در نگاه هنرمند شبیه اوناست. اینجا هم انسان رو که البته انسان شناخته شده‌ایه، این هم در دنیای مسیحی هم هست، داره با ویژگی‌های فرازمینی خداگونه تصویر میکنه. صحنه خیلی غمگینیه. مادری پیکر پسرش رو بغل کرده، پیتا، پیکر بیجان عیسی مسیح در بغل مریم. ولی یه جورین متوجه میشین دیگه، سنشون به هم نمیخوره. مادر و پسر، مریم خیلی جوونه، همسن خود پسرش انگار. چرا؟
چون داره واقعیت رو نمیسازه، برای همین تو پرده اول گذاشتیمش. داره ایدئال سازی میکنه، دنبال واقعیت تاریخی نبوده میکلانج، دنبال قانون کمال و پاکی و اینا بوده. 23 سالش هم بوده اینو ساخته. بهش گفتن مریم چرا انقدر جوونه؟ گفت پاکی که پیر نمیشه، که پاکی همیشه جوونه. خیلی پرداخت صیقلی هم داره توی آثار رنسانس، از این نظر یه خورده خاصه. نزدیکتر که نگاه کنی معلومه بدن مسیح رفته تو بغل مادر، مهارت فوق‌العاده‌ای داره در همون جوونی، مشخصه در تراشیدن این چینای نرم لباس مریم. دستش ببینید چطوری بازه، مشت نشده، مثلا چنگ نزده به آسمون، مثلا کارای اینطوری نکرده. یه جوریه که انگار میگن نشون دهنده پذیرش مشیت الهیه، یک همچین وایبی میده، یه همچین حالی داره. اراده شخصی نداره بدنش. حالا بعداً مجسمه‌های دیگه می‌بینیم که اراده شخصی دارن توشون، مجسمه داوود رو می‌بینیم. این ولی نه، این پذیرنده اراده الهیه. کل مجسمه رو هم از یه بلوک، از یک سنگ یه تیکه تراشیده، هیچ زبری و خشونت و اینا هم نداره. یه ترکیب بندی هرمی هم داره. بدن مریم نسبت به مسیح بزرگتره، تعادل بصریشو تو این هرمی احساس میکنیم که متعادله، که پایداره، یک شکوه و اقتداری هم میده به مجسمه. تنها مجسمه هم هست که میگن میکلانج پاشو امضا کرده، اصلا تنها کارشه که میگن پاشو امضا کرده. جوان بوده، بعد شنیده که مردم باور نمیکنن کار اون باشه، شب رفته تو کلیسا اسمشو حک کرده روی کمربند مریم. ولی دیدید تو هر ستای اینها که بینشون چند قرن فاصله است، اونی که مشترکه این مجسمه آدمه، ولی اونطوری نشونش نمیدن که بود یا هست، ایدئالشو دارن نشون میدن. بعد ولی داستان عوض میشه، داستان تجربه بشری و فکر مسلط عوض میشه و کم کم نگاه به مجسمه هم عوض میشه. اینو تو پرده دوم میتونیم ببینیم. پرده دوم انسانهای چاره‌ساز رو میبینیم. یه جای توجه به انسان داره اصلا بیشتر میشه، معیار میشه خود انسان به جای آموزه های دینی و حرفای متافیزیکی و اینها. تو اینا دیگه بدن ممکنه زیبا باشه ولی فقط زیبا نیست یا حتی لزوما زیبا نیست، اراده داره. انسانیه که احساس میکنه که میتونه و میخواد که جهان رو عوض کنه. ممکنه با توان بدنیش بکنه، ممکنه با فکرش بکنه، ولی بدنش اینطور نیست که تابع یک نظم بیرونی باشه، نظم خدا باشه، نظم طبیعت باشه، سرنوشت باشه. اینا هستن ولی علم وارد صحنه شده، عقل و فردیت و اینا وارد صحنه شده. شروع دوره اومانیسم، دوره رنسانس و انسان تصمیم میگه، مرکز تصمیمه و بدنش ابزار ارادهش. آدمی که تصمیم گرفته چطوری تصمیمش رو اجرا میکنه؟ با ابزارش، با بدنش. ماهیچه داره، رگ داره، بعد آماده است که عمل کنه، دنیا رو عوض کنه. اصلا اولین مجسمه‌ای که اینجا می‌خوایم ببینیم از نظر زمانی قدیمی، مال دوره هلنیستیه، ولی از نظر طرز فکر تو پرده دوم جا میشه. مجسمه لاوکون و پسرانش، لاوکون and his sons، که توش چی می‌بینی؟ تقلا می‌بینی، زور زدن می‌بینی، همه ماهیچه ها تو تنشن، انگار انرژی متراکمه. 3 تا بدن انسان با 2 تا مار در کشمکش شدیدن. یه آدمی این وسط که داره ایستادگی میکنه، تقلا میکنه، مقاومت میکنه با همه بدنش هم مثل ونوس نیست که مثلا یه مدل ایدئال آرامی باشه یا مثل مریم پیتا تسلیم سرنوشت باشه. این داره میجنگه، داره میگه چرخ بر هم زنم ار غیر مرادم گردد، جلوی یه نیروی خیلی بزرگتری که سرنوشت دیگه خودشو تابونده، 2 تا مار دوره این جلوی اون میخواد وایسه. نتیجه شکسته، پایانش تراژدیه. این سر چرخیده به عقب و این دهن باز به فریاد و این رنجش و این عضلات منقبض شده سینه و شکم زیر فشار مارا، این رگای برجسته، این دادی که انگار داره میزنه فقط واسه اینه که میخواد خودشو نجات بده، میخواد بچه‌هاشو نجات بده و نمیتونه، موفق نمیشه. داستانش هم مال جنگ ترواست، تروی، حکایت اسب تروجان رو ازش شنیده باشین احتمالاً دیگه. فیلم تروی هم بود. داستان اینه که یونانی‌ها یه جنگی دارن با این شهر، محاصره میکنن شهر رو، 10 سال محاصره رو نگه میدارن ولی موفق نمیشن برن تو. بعد یه حقه‌ای میزنن، یه اسب چوبی بزرگ درست میکنن، بعد میگن که
ما دیگه دست از حمله کشیدیم، ما برمیگردیم شهر خودمون، این اسبم میذاریم اینجا کنار ساحل، هدیه ما به خدایان، که اینطوری مردم گول بخورن، درای شهر رو باز کنن، اسب رو ببرن تو، اینایی که توش قایم شدن بریزن بیرون و بزنن همه رو تیر تپر کنن. تو اون شهر یه لاوکون هست که کاهن شهره، این تیز و بلاست، حواسش هست، میگه آقا اینا میخوان گولمون بزنن، از این اسب بترسین، راشون ندین. و چون این کاری که داره میکنه دخالت در سرنوشت مردم ترواز که از قبل تعیین شده بوده، خدایان خشم میکنن، خشمشون میگیره و 2 مار رو میفرستن که این لاوکون رو با پسراش خفه کنن و همین کارو میکنن و شهرم بعدش میفته. مجسمه لحظه حمله مارهاست، پیچیدنشون به هم، انداختنشون توی دام و بعدم تقلای قهرمانانه ولی بیفایده این پدر. خیلی درام شدیدی داره، تنش بدنی واقعا بالاست. خیلی مجسمه دیر کشف شد، 1506 کشفش پیداش کردن، ولی بسیار تحت تاثیر قرار داد هنرمندان رنسانس و نگاهی که توش بود بیان بدن رو خیلی جسورتر کرد. و جالب دیگه، یه بار دیگه بگم، رو تایملاین این مجسمه مال زمان هلنیستیه ولی انسان ایدئال نیست، انسان چاره‌ساز، انسان در حال عمل رو داره نشون میده و الهام بخش هنرمندای رنسانسه، حتی اگر جسمش مال یونان باستان باشه. مجسمه بعدی ولی که دیگه کاملا نماد بارز، نماد اصلی این انسان چاره‌ساز، مجسمه داووده. داوید مال میکلانج، دیوید که اینم در فلورانسه، قبلی تو واتیکان بود، الان این توی فلورانسه. 5 متر قدشه، یه جوریه که مجبوری از پایین نگاش کنی، یعنی چاره‌ای نداری، قدرتش و اباحتش میگیرتت، در نگاه اول حتما میگیرتت، بعد پایین نگاه میکنی سر و دستارم عمدن یه هوا بزرگم تراشیده، نگاه میکنی قدرت بیشتر بگیرتت. اصلا قبل از اینکه بخوای نزدیک بشی این رگای روی بازو و خط ریز پیشونی و نگاه متمرکز و اینا رو اصلا بخوای ببینی، ایناشو میبینی، این اباحتش میگیرتت. مثل ونوس اینجا هم بدن در حالت کنتراپوستو ایستاده، وزن روی پاست، تو خشک سربازی وان استاده، یه انحنای طبیعی داره، ولی اینجا انحناش برای آرامش و قشنگی و اینا نیست، اینجا نمایش آماده بودنه، بدنه در حال استراحت نیست، در آستانه حرکت. اون رگای قلمبه دست راستش، این اخم ظریف پیشونی رو نذاشته که خشم بندازه قلب و اینو گذاشته جزئیاتشو با وسواس تراشیده، به خاطر اینکه این جزئیات قدرت رو دارن نشون میدن. داستان داوود، داستان 1000 سال قبل از میلاد مسیح. اینجا در سرزمین کنعان کسی پادشاه میشه که در سنت اسلامی پیغمبره، حضرت داووده، در سنت بایبلی پادشاه، دومین پادشاه اسرائیل، ولی قبل از این که اصلا پیامبر بشه، پادشاه بشه، هرچی بشه، پسر چوپانیه که در جنگ با جالوت شگفتی ساز میشه. جالوت، غول بزرگ، گلیات هر روز میاد جلو که یکیتون بیاد با هم بجنگه، هیچ کس جرئت نمیکنه تا این پسر چوپان یه روزی میاد، نظرهی نه شمشیری، با فلاخن یک سنگی رو چنان دقیق و کارا میشونه وسط پیشونی جالوت که غول میفته. و هزاران ساله که در فرهنگ بایبلی این داستان شده نماد ایستادن کوچیک در برابر بزرگ، ضعیفی که ضعیفتره ولی هوش داره، جرأت داره اینا و رقیب قویش رو شکست میده. چطوری؟ اونطوری که داوود جالوت رو شکست داد. کی؟ 1000 سال پیش، در واقع 3000 سال پیش، 1000 سال قبل از میلاد مسیح، 3000 سال پیش. زمانی که بقیه دنیا بخوای ببینی چه خبر بوده، خیلی زوم اوت راحتیه، به خاطر اینکه خیلی خبری نبوده. آریایی‌ها تازه دارن میان تو فلات ایران مثلا، اون موقع زوم اوتش خیلی خلاص است. همچین صحنه مهمی رو طبعا خیلیا کشیدن و بازسازی کردن اینا، ولی معمولاً چیزی که نشون میدن صحنه پرتاب سنگ یا صحنه پیروزی بعد از بریدن سر جالوته. ولی میکلانج داره داوود رو کی نشون میده؟ لحظه قبل از پرتاب سنگ، در لحظه تمرکز و انتخاب. واسه همین هم هست که شاخص این مجسمه های انسان متفکره، این انسانی که دیگه واضحه میخواد تصمیم بگیره که بجنگه،
و همین داوودی که میگم الهام بخش میشه مثلا بعداً برای جمهوری فلورانس که میخواد در برابر قوی‌ترا بجنگه. یه در انقلاب آمریکا خیلی الهام بخشه در جنگ‌های استقلال آمریکا، در جنبش‌های استقلال طلبانه قرن 20 این داستان خیلی تکرار میشه. حتی توی بیزنس و کسب و کار و توی ورزش هر جا مثلا یه تیم کوچیکی، یه استارتاپی میاد یه قولی رو میزنه کنار، یه تیم بزرگی رو شکست میده، این داستان داوود رو ممکنه که بشنوین که دارن بهش اشاره میکنن، ارجاع میدن. مالکوم گلدول هم یه کتابی داشت، دیوید اند گولیاث، داوود و جالوت، درباره همینه که آندرداگ ها، اونایی که کسی روشون حساب نمیکنه، چطوری برنده میشه. و این رو هم میکلانج مثل همون قبلی که دیدیم از یه بلوک مرمر عظیم تراشیده، یه بلوکی که یکی دیگه داشته انگار کار میکرده تا دیره ترک داره ولش کرده بوده. خیلی خطرناکه، هر اشتباهی میتونسته کارو خراب کنه. ولی نگاه میکلانج اینطوریه که نه، یه مجسمه این تو هست، اینطوری هم میگفته دیگه، یه مجسمه این تو هست، من باید اضافه های سنگو وردارم که اون دیده بشه، اون بیاد بیرون دیده بشه. در ساختن اون پیتا هم همین کاری کرده بود. اونجا 2 تا بدن متفاوت از یک مرمر تراشیده بود که یک پارچگی بصری درست کرده بود. اینجا ولی بیشتر داره چیره دستیش رو نشون میده که آره من از یک سنگ ترک خورده یه تیکه هم میتونم یه همچین شاهکاری در بیارم که شما تا قرنها بعد فکتون بیفته. چند تا تصویر انسان ایدئال دیدیم، چند تا انسان چاره‌ساز دیدیم. یه نگاه‌های جدیدتر هم ببینیم تو پرده سوم. اینا مال قرن‌های اخیره. جلوتر که میایم انسان خب بیشتر یاد میگیره، بیشتر میسازه، جهان پیچیده‌تر میشه، انقلاب‌های سیاسی اتفاق میفته، کارخونه میاد، زندگی‌های سریع میاد. اصلا انسان قرن 19 دیگه کم کم متوجه میشه اون قهرمان معصوم رنسانس نیست که همه چی رو بتونه حل کنه. اراده کردن براش سخت میشه، بعد بار مسئولیت انگار سنگین میشه. جنگ اصلی از بیرون کم کم منتقل میشه به درون. از جنگ با جالوت میشه جنگ توی مغز، توی دل خود آدم. و اینا خب یه نگاه جدیدتریه به انسان دیگه. توی پرده سوم میخوایم 2 تا مجسمه از این جور نگاه ببینیم. انسان در برابر جهان تغییر یافته، انسان خسته. تغییرات بزرگ آخر قرن 19 و اول قرن 20 رو داریم صحبتش میکنیم. دنیایی که زیر و رو شده. فروید آمده، روانکاوی آمده، گفته اصلا خیلی از تصمیمای ما یه جایی بیرون از آگاهی ما دارن اتفاق، تو ناخودآگاه دارن گرفته میشن. نیچه اومده گفته خدا مرده، اون چارچوب‌های مطلقی که به زندگی معنی میداد دیگه کار نمیکنه. داروین اومده قبلش. بعد باورهای بشر داره میلرزه. بعد اول قرن 20 چند دهه جنگ‌های بزرگ و ویرانگری که نشون میده نه واقعا این عقل و پیشرفت‌های فنی و انسان چاره‌ساز و اینا همیشه هم دیگه انگار نجات بخش نیستن. اینا فاجعه هم میتونن درست کنن. چند 10 میلیون نفر رو همین انسان چاره‌ساز میتونه کم کنه از روی کره زمین. چند 10 میلیون نفر رو. یعنی انسانی که خودش جهان رو تغییر داده بود الان میدید که خیلی خطرناک شد. خودشو تنها میبینه، خودشو چند پاره میبینه، خسته میبینه، رنجور میبینه. حالا یه هنرمندایی به جای اینکه بیان بدن ایدئال و مقتدر و متوازن و متناسب و اینا نشون بدن، بدن رو متلاشی میبینن، مضطرب میبینن، درگیر با جهان میبینن، در تنش میبینن تو خودش، نه در جنگ با دیگری، رنجور میبینن. 3 تا مجسمه از این دوره ببینیم. 2 تاش مال مجسمه ساز فرانسوی آگوست رودن. معروف ترینش که شاید دیگه مجسمه که خیلی خیلی زیاد دیدیم، مجسمه متفکره. از معروف ترین فیگورای تاریخ هنر بعد از داووده. محصول آخر قرن 20 میشه، اواخر دوره قاجار، نزدیک مشروطه و اینا. مردی نشسته به فکر. حالش چیه؟ آروم نیست. معلومه که آروم نیست. ملتهبه. این عضله‌های منقبضش، این انگشتای پاش که چنگ انداختن انگار به سنگ زیرش، این تنشی که واقعا از همه جاش داره میزنه بیرون، این نشون میده که این گرفتاره. در موقعیت تأملی گرفتاره. کانتمپلاتیو پوز داره. سرش رو سنگین تکیه داده رو دست راستش، آرنجش رو پای مخالف، یه چرخشی داره، باز بالاتنش هم تنش شدید داره. بد جور توی فکره. خیلی فرق داره با اون آدمای سر به آسمون. اینم بزرگه، نشستش 2 متر رو سکو هم هست. یه حالتی داره که واقعا انگار داره به ما آدمایی که این پایین هستیم
و تو سرکله خودمون میزنیم نگاه میکنه که مثلا چت انسان انقدر میلولی، حالا اینطوری داره. جنسش هم میبینید دیگه خبری از اون مرمر سفید و صیقلی میکلانج نیست که مثلا نور رو نرم بازتاب بده. اینجا برنز داری، رنگ تیره داری، سطح کار ناصاف و خشنه که نور قاطی بشه با بازتاب، تنش رو بیشتر کنه، تلاطم رو بیشتر کنه، زنده تر به نظر بیاد. جای انگشتا و ابزار مجسمه ساز رو بدن هست، مخاطب حس میکنه که ماده هنوز زنده است، هنوز داره شکل میگیره، هنوز کامل نشده. واقعا هم فکر میکرد رودن که مجسمه‌های نئوکلاسیک زیادی بی‌نقصن، احساس زندگی و اینا توشون نیست و تصویرش خیلی تصویر جالبی. بر من برجستش همینه که همه تنشش از تو خودش داره میاد، درگیری زیادی که داره به نظر میرسه همش تو خودشه. از همین رودن یکی دیگه هم ببینیم، به خاطر اینکه اتفاقا به این ربط داره، به نام دروازه جهنم. اصلا این مرد متفکر قرار بود با اون نصب بشه، یه تیکه از اونه. قرار بود رودن یک مجسمه درست کنه دروازه جهنم، بعد اینم مثلا دانته باشه. قرار بود که درست کرد، ولی حالا اینو بعدن توی اسکیل دیگه و یه متریال دیگه و اینا هم درستش کرد. ولی این دانته قرار بود باشه این آدم متفکری که اون بالا نشسته داره به جلز و ولز دوزخیان زیر پاش نگاه میکنه. بعد اینو جداش کرد، تنهایی کردش نماد انسان مدرن، انسانی که به آسمون نگاه نمی‌کنه. به قول خود رودن توی نوشته‌های شخصیش نوشته بود که این از بالا داره به صحنه رنج و عذاب نگاه میکنه. اینه دروازه جهنم، اینه دیگه The Gates of Hell. مثل بقیه اینایی که گفتیم کپی ازش زیاده، یعنی بارها بازسازی شده، جاهای مختلف هست، ولی اصلش اینجاست در پاریس. 6 متر قدشه، 2 تا لت 2 متریه با کلی فیگورای ریز و درشت، در واقع یه مجسمه نیست. بعد اون متفکر رودن اگر که یک سکوت پر از تنش بود، اینجا دیگه تنش هست ولی همش فریاد و هیاهو و اصلا در نگاه اول خیلی گیج کننده است. یه توده شلوغ و در هم بر همیه که داره ذوب میشه یا اصلا داره میجوشه انگار در آتش ابدی. جهنم دیگه، نه نظم هندسی داره، نه تناسبات آرام یونانی داره. صدها دهها بدن برنزی هن، میپیچن تو هم، سقوط میکنن، دوباره تو این توده برنزی دارن میان بالا که دوباره بسوزن. 200 تا فکر میکنم پیکر است، یکی چسبیده یکی میپیچه، یه ترکیب بندی خیلی متلاطم و پرآشوبیه. استراب توش زیاد میشه دید، واقعا سرگشتگی انسان رو دیگه میشه توش دید. ذهن چند پاره گیر کرده بین نیروهای متضاد. سفارش دولت فرانسه هم بود. دولت فرانسه رودن 37 ساله رو بهش گفته بود که بیا ما میخوایم برای موزه هنرهای چی پاریس در درست کنی، شما در بساز. اینم طرحی که برد، گفت بر اساس دوزخ دانته، کمدی الهی دانته، اون بخش دوزخش، جلد دوزخش، اینو میخوام درست کنم. دانته سردر دوزخش نوشته بود ای شما که داخل میشوید هر امیدی را رها کنید. و واقعا هم رودن انگار همینو درست کرده. بدنان نه مردن نه زندن، در یه وضعیت تعلیقی، قهرمان هم نیستن، مقدس هم نیستن، اراده هم ندارن، چه چاره ای واقعا، هیچی، زرنگی هم ندارن، همه گرفتار، درگیر امیال و گناه و ترس و یکی یکی اینا رو میساخته، پیچ میکرده یا مثلا جوش میداده به بدنه کار. و این بالا خود دانته نشسته که متفکره، داره پایین رو نگاه میکنه. مدل همون متفکره دیگه، ولی اینجا توی یه زمینه دیگه است و یه حال دیگه داره. یه مثلا اینجا دیگه فیگور مدرن تنها نیست، اینجا واقعا ناظر دوزخ، داره از بالا به پایین به رنج بشر نگاه میکنه، از بالاترین جایی که میشه نشست. البته 3 تا مرد دیگه هم این بالا هستن، اینا هم باز داستان دارن، اینا هم حال عجیبی دارن. سراشون رو به هم چسبوندن، با دست دارن به اون قعر چاه جهنم اشاره میکنن. 3 سایه، The Three Shades. و نکته جالبش هم اینه که اینا در واقع 3 تا کپی یه مجسمه، در واقع یه قالبی رو انگار 3 جور مختلف ریخته، در زوایای مختلف تکرار کرده و 3 تا روحی هن که دانته میگه که موقع ورود به دوزخ به دوزخیان خوش آمد میگن. سراشون پایینه، زیر یه بار سنگینی انگار خم شده، له شده. میکلانژ هم تو سقف سیستین چپل آدم رانده شده از بهشت رو یه حال اینطوری کشیده بود، گردنش اینطوری افتاده بود. اینا هم لهن، واقعا سرنوشت با همه سنگینیش افتاده روی اینا، دیگه امیدی نیست و سرنوشت رو همینقدر مشابه و تکراری که واقعا هست احتمالاً
دارن میبینن و مخصوصا در دوزخ که دیگه واقعا فرقی نیست دیگه. یه فیگور دیگه هم هست تو این، شاید دیده باشینش، بوسه. دو عاشق چسبیده به همن، فرانچسکا و پائولو. اینا هم شخصیت‌های کمدی الهی هستن. یه زنیه که عاشق برادر شوهرش میشه. یکی از معروف‌ترین جمله‌های کمدی الهی هم از اینجا میاد. دانته میگه که آره من داشتم همینطوری طبقات جهنم رو میرفتم پایین، رسیدم طبقه دوم دوزخ، رسیدم به جایی که شهوترانان عذاب میشن. این زوج نوشکفته رو دیدم. گفتم شما چی شد عاشق هم شدین؟ فرانچسکا گفت آره ما یه روز داشتیم کتاب میخوندیم با هم، رسیدیم به یه صحنه عشقی. اینو قبلا هم خونده بودیمش، ولی این بار نمیدونم هوا همچین بود، زمین همچون بود، چی شد ما دیگه همدیگه رو بوسیدیم. بعد میگه که اون روز دیگه کتاب نخوندیم. این جمله معروفشه که خیلی میگن مختصر خیلی چیزا رو گفت دیگه. That day no further did we read therein. دیگه اون روز همون شد کتاب خوندن ما اون روز. داستان البته اینه که خود شوهر خبردار میشه و میزنه هر دو رو میکشه، ولی در دوزخ دانته این دوتا برای همیشه به هم چسبیدن. رودن هم میارتشون تو کار، بوسه رو اینجا جاودانه میکنه، هرچند بعدن خودش انگار اینو از دروازه جدا کرده بود، گفته بود این خیلی آرومه برای جهنم. اینم میبره یه مجسمه مستقلی میکندش. از این نگاه ناامیدانه و خیلی گرفتار به انسان یه نمونه دیگه هم ببینیم. مرد در حال راه رفتن، آلبرتو جاکومتی. این مال قرن 20 دیگه. این معاصرترینه، نزدیکترینه به ما، مال نیمه دوم قرن 20 بعد از جنگ جهانی دوم. جنگ تموم شده، تازه تموم شده، بوی مرگ و ویرانی هنوز تو شهرهای اروپا هست، میلیون‌ها کشته، اصلا تصویر انسان از خودش واقعاً برای همیشه عوض شده. دیگه اون عضلات قشنگ و اون آرامش تسلیم و اون تفکر مصمم و اینا رو واقعاً آرتیست نمیبینه. آرتیستی مثل جاکومتی اینطوری میبینی که اصلا معلوم نیست این مجسمه دیگه آدمه یا یه سایه‌ایه، یه خط باریک عمودی تو فضا. مرده بدنش انگار خورده شده، کشیده است، 1.83 قدشه ولی لاغر، استخونی. سطح کار مثل کارهای رودن ناصافه، ولی یه بافتایی داره، مثلا شبیه زخمه یا شبیه سوختگیه. اون دروازه‌های جهنمه که تصویر انسان گیر افتاده بود در گروه، در آشوب. این دیگه تنهایی مطلقه، همه حجم بدن رو تراشیده. دیگه اونی که مونده فقط بودن خود آدم است. هیچ زیبایی هلنیستی، قدرت رنسانسی، هیچی نیست توش. این بدن انسانیه که از جنگ عبور کرده، از گرسنگی، از وحشت عبور کرده و دیگه چیزی که ازش مونده همین اسکلت متحرک. قدماش بلنده ولی کف پاش انگار چسبیده به زمین سنگی. راه داره میره ولی معلوم نیست کجا، انگار داره راه میره که راه رفته باشه. انسان تنها در جهان بی‌معنی، محکوم به راه رفتن و انتخاب کردن. 8 مجسمه دیدیم از دوره‌های مختلف با قصه‌های متفاوت، جنس و تکنیک و سبک مختلف، ولی از همه مهمتر 3 جور نگاه متمایز به سوژه، به انسان. از انسان خداگونه، بدن بی‌نقصی که قرار نیست یه آدم واقعی باشه، چیزی بالاتر از ماست، تصویر کماله، تا انسان چاره‌ساز، انسان زرنگ که میخواد بجنگه، تصمیم بگیره دنیا رو عوض کنه، و آخرش هم انسان خسته‌ای که جنگاشو کرده و دنیاش هم عوض کرده و تازه فهمیده چه کار کرده. تنهاست و لاغره و انگار دیگه فقط داره راه میره که راه رفته باشه. این طرف هم ماییم که نشستیم این شاهکارهای هنر انسان رو میبینیم و کیف میکنیم و یعنی من که کیف میکنم، امیدوارم شما هم کیف کنید و کنارش هم یک چیزی با هم یاد میگیریم.